جماعت دوستان مقدس، سرمنای عزیز، پرشه این هفته از پرشت خوکت. 82 سال پیش انگلیس‌ها در اسرائیل بودن. بزرگترینشون میاد سوال میکنه از بزرگترین ملاهمون به اسم حرف کوک. میگه از این سوال میکنه، میگه یک دیفاله هست اونجا رچ سنگ بالا سنگ، چرا این امید اینقدر میرین جلوش؟ را به این جواب میده، میگه هست وقتا سنگ هست جفت ملایم جفت دل آدم، هست وقتا یک دل آدم اینقدر سخت جفت سنگ. معنیش چیه؟ در تورا میخونیم و تموچم مریم و تکبرشم. مریم نبیه بعد 40 سال از قوم اسرائیل از مصر اومدن بیرون، در بیابان بودن، آب قطعی میشه. وقتی اولم میره آب نیست بر قوم اسرائیل. به خاطر مریم نبیه 40 سال قوم اسرائیل آب داشتن، چای آب به خود او بوده. 3 تا چیزی خوب در بیابان بوده: آب به خاطر مریم، انانه کبود به خاطر اهرون، مان وقتی می اومده به خاطر موشه ربنو. پس مریم نبیه عالم رفت، آب نیست. قوم اسرائیل میان بر موشه به اهرون هرای میزنن، میگن چرا ما را آوردید در بیابان؟ کی اینم از ایتون خواهش کرد؟ خوبتر بود میمردن، از تشنگی نمیرن. موشه به اهرون میرن درگاه خدا، میگن ای خدا چیکار بکنین در بیابان؟ اینا تشنن. راست میگن. خدا به ایشون میگه، امین فرمود خدا به موشه به اهرون، میگه کخ اتمته، این عصا را دستت بگیر و برو پیش همین صخره بیابان حرف بزن، بیت آب میده. همینجور در تورا میگه و دیبرتم الا سلا، حرف بزنیم به این صخره بیابان جلو به همه قوم اسرائیل و نتن میمد آب میده. موشه به اهرون جمع میکنه همه قوم اسرائیل، میاد موشه از این سوال میکنه، میگه باورتون میکنه که از این صخره بیابان آب بیاد؟ بعد موشه ربنو دست بلند میکنه، 2 بار با عصای دست این صخره میزنه، ازش آب میاره. همه هرای میزنن، خوشحال میشن، خدا شکر آب برگشت. بغیر از 2 تا خوشحال نیستن. موشه برون خوشحال نیستن. چرا؟ خدا بهشون میگه به خاطر به من اطمینان ندادین، پس به خاطر این نمیان در اسرائیل. قوم اسرائیل میرن در اسرائیل، شما نمیرون تو. چرا؟ به خاطر به من اطمینان ندادین. من از ایتون خواهش کردم، بهتون فرمودم حرف بزنیم بین صخره، به شما اینا زدین، 2 بار زدین به عصا. موشه ربنو چی تقصیری بود؟ چی فرقی میکنه؟ این معجزه است اگر حرف زدی یا امید زدی با عصا زدی. دوم در تورا خوندیم وقتی قوم اسرائیل میان از مصر بعد چند روز، در تورا میگه آب نبود. خدا به موشه همین فرمود، گفت به موشه برو اومتخا این عصا را به دستت بگیر و برو اونجا به صخره بیابان و بیش بزنی به کتاب بصور، این صخره بزن با این عصا. بعد موشه ربنو به خاطر خدا بیش گفت این عصا را دستت بگیر، بعد این کار را کرد. شاید غلطی کرد، اما چرا بیش این قضیت خدا بیش میزنه به موشه به اهرون، میگه به تقصیر شما معجزه نبود به قوم اسرائیل. در رمبا میگه اگر همین حرف میزد گپ گوش میکردن، میگفتن اگر این سنگ میفهمه آب میده، همونجور ما باز حرف خدا را بفهمیم و به جا بیاریم. پس شما معجزه نکردین. اینا رمبا میگه. ما میخوایم یک چیزی دیگه بگیم. گفتیم وقتی قوم اسرائیل اومدن از مصر، خدا گفت عصا را بگیر و برو با عصا بزن بعد از این صخره بیابان. حالا چرا خدا گفت به حرف بزنیم؟ از اینجا باید یک چیزی یاد بگیریم. جماعت عزیز، هر دور بر خودش باید رفتاری بکنیم در جماعت، در بچهای خونمون. از وقتا بوده قوم اسرائیل وقت از مصر اومدن بیرون، همه غلام بودن اونجا، عادت داشتن کتک بخورن. بعدش خدا میگه به این سنگ میتونی بزنی. چرا؟ اینا میفهمن. اون وقتی باز همین راهنماییشون بعد میگفتی به دست قرص جفت امین این صخره با عصا زدی، همونجور قوم اسرائیل باید به دست سختی بگیری. امروزه فرق میکنه. اون دوره از مصر اومدن بیرون، غلام بودن، از بین رفتن. همه اینا جوانان، هیچ وقت همین غلامی نمیدونن چیه. با اینا باید حرف ملایم بزنی. بر این در تورا یادمون میده.
خدا به موشه و آرون میگه رفتاری بکنین، بر این جوانا رفتاری حرف بزنین، نه با عصا نزنین اینا را جلو بیارین، به حرفای خوب، به کلمهای خوب، به شیرا بخونین برشون، اینا را جلو بیارین. اینا را بر این ما را یاد میده. قوم اسرائیل 40 سال پیش غلام بودن، میفهمیدن همونجور ما باید بدونیم پدرانمون در گالود بودن، اون وقتها یک جور دیگه بود. امروزه در اسرائیل در هر جای باشیم در همه عالم جوانا هستن، فرق میکنه. با ایشون به لفظ خوب حرف بزنیم، به لفظ شیرین حرف بزنیم، اینا را جلو بیاریم. خدا نصیبمون بکنه همیشه حرفای خوبی، خوشی، سلامتی با همین بچه ها حرف بزنیم، بر قوم اسرائیل. بر هممون باشه. شبات شلوم و مبارک.